بردارید. یوسف و بنیامین برادران شما هستند، نه دشمنان شما. من همه شما را دوست دارم. از شما هم میخواهم که یکدیگر را دوست داشته باشید تا خداوند هم شما را دوست بدارد. بزرگان خاندان من، امید و پشتیبان من شما هستید. امروز احساس میکنم میتوانم به شما تکیه کرده دلگرم باشم. شماها شجاع و متحور هستید. با وجود شما هیچ غمی نمیتواند دل یعقوب را به خود مشغول کند. از اینکه پدر را آزردیم پوزش میخوام. گرگ لاوی نفتالی شبون گرگ